از من میشه وقت پرسان میکنن که چی کار کردی که تو موفق شدی در زندگی، چی کار کردی که تو موتور خریدی، چی کار کردی که تو نمیفهم در چند سال آخر یک دفعه رشد کردی، چی کار کردی که فلان چه. ببینید یکی از رازایی که برای شما بگم این است که یک دفعه نبوده، یک سال دو سال آخر نبوده، سالا ما خاطر زحمت کشیدیم که ما به اینجا رسیدیم. یک دوم، هیچ کار دنیا بدون انگیزه، بدون پلان، بدون منیجمنت نمیشه. ما بسیاری از افراد میبینم اشتباهات انجام میدن که باعث میشه روز به روز اونا بدتر شه زندگیشون. در این ویدیو مکمل شرح میدم که چه قسم شما زندگی خود خراب میکنین اگری که به اون سمت برین. ما آدم احمق نیستم، آدم نادان نیستم، بی‌عقل نیستم، کارایی را بکنم که مرا برباد میسازه. فرض بکن مثلا من خودم میرم به جای یک نفره که کارمند هستم. من کارمند هستم که 2000 یورو در یک ماه کار میکنم. من هیچ وقتی بد نمیکنم که برم یک آیفون 16 پرو مکس، 17 پرو مکس، 18 پرو مکس برم بخرم. هیچ وقت. شاید برای من پیشنهاد شوه که بیا ماه $50 یا 50 یورو بده، برای 2 سال خلاصش بکو، بیار کانترکت تا برای من کانترکت کارت برای نشون بده، بانک نشون بده، نفهم آیدی کارت نشون بده، بعدش من برای تو ماه 50 یورو دل من برات میسازه، برات میتونم یا اگه 2 سال میگیری با اینترست ریت نفهم 2% 3% نظر به نرخ بانک مرکزی برات میتشه. احمقانه نیست ای که تو نمیتونی این تلفن بخری و میری قرضه میخری. اگه تو مرد هستی چگونه خودت میبره وقتی تو قرضدار از کسی دیگه هستی، اونم که از بانک هستی، 2 ماه پولش نتی پشت خانه از یخنت کش میکنه، محکمه میبره تا اینا خاطر 50 یورو. وقتی نمیتونی خرید چی ضرورت است که تو بری تلفن بخری؟ چرا پوز برای مردم بدی که تو تلفن آیفون 16 پرو مکس داری؟ خب بجاش میتونی که یک تلفن این قسمی را بری بخری. به این شکل یک تلفن بخری کند و کپر است، خراب است، قیمتش چند است؟ قیمت از است مثلا 300 یورو است. همین بر تو زیاد است. 200 یورو برو کش مکمل پول بخر. اگر که امروز این مایده شوه فرداش میتونی یک تا امرنگ زیر بخری. ولی لعنتی چی میشه؟ ام قرض گرفتی، ام اگه مایده شد چی میکنی را باز؟ تو خود نمیتونی پس دوباره جور بکنی. نمیتونی که نوی زیر بخری. 2 سال خو یک دفعه قرضدار شدی، اگر نوی دیگه بخری 4 سال قرضداری تو میشه. 4 سال هر ماه 50 یورو باید بدی. حماقت است نه؟ اینی کار لودگی است که یک نفر انجام میده. ما هر کس رو ببینیم که تلفن قرضه خریده، موتور قرضه، والا موتور کار نداریم، بعضی کسان نمیتونن 40 50 دلار بده. اونم اگه اشتباهی بزرگ است که افراد انجام میده. تلفن قرضه گرفته باشه به نظر من یک لوزر است، یک کسی است که هیچ نمیفهمه که زندگی به کدام طرف روان است. کار میکنه که 95% از مردم جامعه و کار انجام میده. همین حماقتایی که مردم عام انجام میده این کارا رو انجام میده و اینی باعث میشه که آدم موفق نشه هیچ وقت. چون میره کارایی رو میکنه که به قوارش نمیخونه، به کارش نمیخونه، به زندگیش نمیخونه، به هیچ چیزش نمیخونه. میره و کار انجام میده به خاطر که مردم امپرسیو بکنه، مردم میگه واو نفر فلانی دیدی چقدر خفن بود. نه، افرادی که مثل خودت هست شاید اون قسم فکر بکنه، ولی افرادی که میفهمه چی میگه نه چقدر بیعقل آدم هست. کیفیت زندگی تا سایکو، موتور داشتگی تا سایکو، خانه داشتگی تا سایکو، اولادای تا سایکو، چرک چتال خلماشان کشال، تو رفتی آیفون 16 پرو مکس، 17 پرو مکس برای خود خریدی، مرگت بده. خب برو از اون که مثلا سر خانهت مصرف میکنی، سر موتورت مصرف، سر فامیلیت مصرفش میکنی. و چی ضرور است که به من آیفون 17 پرو مکس به من کشیدی نشون دادی؟ مثلا از اینم ترکیه رفتم، داخل یک دونر فروشی نفر یک ست لوی ویتون پوشیده و میاد دونر فروشی اما شاگردکش از که نفر پیسه میگیره و میتینان میکنه، می دونر میخوری میزار پاک میکنه. نفهم من خرستم اونجا بیعقل هستم، نمیفهم یا تو بیعقل هستی. بگو توی که لوی ویتون پوشیدی و سه تا که در جان خود کرده بود، سه تا تقریبا کم از کم 2000 یورو قیمتش هست. تو در دونر فروشی در ترکیه 2000 یورو در جان خود کردی میرفتی دونر بفروشی؟ نه، خب میفهم فیک است. خب چرا میپوشی فیکه؟ به خاطر اینکه مردم رو خوب بگه در دونر فروشی فیک. یا مثلا نفر میبینم در آلمان مثلا داخل نمیفهم شهر اوبان اسبان میگرده، اصلا موتور هیچ نداره، سبک زندگیش اصلا دگرگون، ولی کالاش ببینی کالای برند لوکس پوشیده. مثلا رفته 6 ماه کار کرده، پیسه 6 ماه پس انداز خود رفته کالای لوکس خریده به خاطرش که 4 نفر بازی بده، 4 تا دختر بازی بده، 4 تا یک کار دیگه انجام بده. یعنی چی؟ مثلا کی نمیخواد تو اینجا بازی بده؟ خدا بازی میدی. من کسی بودم که سالا این کارا رو انجام ندادم. من سالا تلفن خرشه داشتم، هر کسی که میدید میگفت شاید ببین والا هیچ قدر نمیفهم نداره، بیچاره هیچ چیز نداره. بله نداشتم. من به من اجازه نمیداد کاراکتر من که برم یک تلفن رو بخرم که از سویه من بلندتر است، برم یک موتور رو بخرم که از سویه من بلندتر است، برم یک کار رو بکنم اما میگن که غریب و نمیفهم چیز برنجی. حالا چی نیاز است که تو بری بدر تلفن لوکس بخری، موتور لوکس بخری، قزار بکنی خود از دولت؟ نفر 2000 کار میکنه، 500 یورو باید به موتور علمو بده. موتور مثلا 3 سال قرض گرفته، اول پیش پرداخت کرده، 3 سال دیگه باید پول بده، هر ماه 500 یورو. خب یک دفعه ببین که چقدر تو مصرف داری. 2000 یورو کار میکنی، 1000 یورو کرایه خانهت میشه، 500 به موتور میتی، 100 به 200 برای بیمه موتورت میتی، بعدش 300 برای خرج و خوراکت میمونه. کافی است بر تو؟
میری باز کار سیاه میکنی، کار سیاه مثلا 5 سال دیگه هم بر دو طرف اومد، 500 میخوری سیاه، 3 سال دیگه پیش مونده یک مریضی میشه، کالا بیا بخری، خلاص در بدر. 4 ماه بعد از اینکه موتور خریدی، موتور رفتی فینانس کردی یا رفتی لیز کردیشه، بعدش پشیمان میشی، من چی یک بده کردم که کار انجام دادم. هر ماه 500 میره. اول وقتی که میری نشته میشه 499 یورو در یک ماه از پیش میگیریم، فکر میکنین 400 یورو میگیره و 400 یورو قسم از پیش تو مفت آمده، یعنی پول 2000 یورو کار میکنم 400 میتونم سر امضا میکنی، 2 ماه بعد پشیمان هستی. دای چی گوی خوردم که کار انجام دادم، به خاطر که حالا هر ماه 500 میتونم، پیسه بر من کافی نیست. مجبور میشی به جای اینکه 8 ساعت 9 ساعت کار بکنی، میری 12 ساعت کار میکنی، شب و روز میری کار میکنی، از زندگی دیگه لذت نمیبری، کارایی را میکنی که اصلا شایسته تو نیست. میری یک جای صحیح کار میکنی تا از 9 تا 5، از 9 تا 5 خلاص میشی، میری داخل یک شاپینگ یا نفهم یک سوپرمارکت، میری دستکاری یا نفهم پاککاری و این کارا رو انجام میدی که یک پیسه سیاه برات بده، به خاطر که پیسه موتر سر تو آمده، فشار روحی بالات آمده، فشار فامیل آمده، فشار جسمی میای بالای تو، کمرت خراب میکنی، دی جوانی و یا اندامت خراب میشه، بدن تو خراب میشه، بعدش اساسا شروع میکنی ناله کردن از زندگی. نه والا زندگی فلان است، زندگی یکسان نیست، مردمای دیگه مثلا خوشبخت است، خوش شانس، نه اونا هوشیار هستن، اونا بیعقل نیستن، و بیعقل نیست کارایی بکنن که مثلا افراد بیعقل انجامش میدن. حالا من نمیگم که تو اگه موتر خریدی، تلفن قرض گرفتی، تو بیعقل هستی، تو هوشیار هستی. من فقط کسایی را میگم که از زندگی خود ناراض هستن و کارا را انجام میدن، کارایی که من گفتم. حالا از نظر شخصی مثلا دل کس نگیره، حالا راه مختلف دیگه هم وجود داره که تو میتونی از این راه پس برای از داخل از این گودال که برای خود ساختی پس برای دوباره. یعنی که من هیچ وقت یکی از رازهای موفقیت من برای شما بگم می است که من هیچ وقت نرفتیم پای ما از گلم خود زیادتر دراز نکردیم. چیزی را خریدیم که من میتونم پس دوباره بخرم. تلفن من امروز این تلفن مایده شوه، اون 16 پرو مکس داخل الماریس استفادهش هم نمیکنم، میشه اب در استفاده کنم، یک دونه برای من کافی است. خدا شاید است که امروز مایده شوه، این روز میتونم که برم نوش بخرم اگه اویلیبل باشه داخل مارکت. فرداش باز دوباره مایده شوه، باز میتونم بخرم، باز دوباره دوز بزنم، باز میتونم بخرم، 10 بار دیگه مایده 10 بار دیگه میتونم بخرم، تا روزی که آیفون 18 پرو مکسش بیاد، تا هر روزش یک دونه مایده شه یا هر هفته یک تا از گم شوه، من میتونم که برم بخرمش. من در یک روز دیروز مثلا من تقریبا $2000 فقط در یک پوزیشن من نقص کردم. یعنی من میتونم که وزن از تلفن آور دارم، اگر اینکه خراب شوه، مایده شوه، شیشهش مایده شوه یا این شوه یا اون شوه، من بیمه هم نکردم این تلفن، اصلا نمیخوام بیمه باشه، نمیخوام پول مفت برای بیمه بدم، به خاطر یک گم شد بالا من پسش میرم یک دیگه شم میخرم. شاید یک تلفن خریدن برای من آسان‌تر از این باشه که تو بری یک قهوه برای خود بخری. و کسی که اشتباه میکنه زندگی خود، وقتی شما اشتباه بکنید، یک تلفن اشتباه بخرید، موتور اشتباه بخرید، بایسکل اشتباه بخرید، جای اشتباه برین، درس اشتباه را بخونید، کار اشتباه را بکنید، شما تا آخر عمر پشیمان خواهید بودین از زندگیتون که ای کاش می کار انجام نمیدادم. و کسایی که ویدیو من دیدار هستن و قرضدار نیستین، خدایتون رو شکر بکشین. کسایی که ویدیو را میبینن تا هنوز کدام کار کلان در زندگی خود شکست کلان نخورین، خدایتون رو شکر بکشین و ببینین از نتایجی که ما گرفتیم، از تجرباتی که ما داریم شما استفاده بکنین. چرا استفاده نمیکنین؟ یک، پایم از گلم خود دراز نکردیم. دوم، آموزش دیدیم، هر روز و هر دقیقه آموزش دیدار است. ما داخل موتور میشونم، بعضی اوقات که استودیو میمونم خواندن میمونم، بعضی اوقات دیگه داخل جیم هستم، اینجا و اونجا هستم. من همیشه وقت پادکست کتابا را گوش میکنم. پادکستی که برای من یاد بده من چی بکنم، چی باید انجام ندم. برای من چکیده یک کتاب میگه یا کتاب نفر خواندم گوش کردم میرم، به خاطر من نمیتونم داخل موتور کتاب بخونم، مجبور میشم گوشش بکنم. وقتی که بیکار میمونم میرم کتاب میخونم، من قسم ویدیو میگیرم برای شما کمک شوه. یکی که کارهای اشتباه انجام، دوم کارهای انجام میتونم که زندگی من بهبود پیدا کنه، زندگی من روز به روز توسعه پیدا بکنه، هم از نگاه علمی، هم از نگاه اقتصادی، هم از هر نگاهی که تو میگی. مثلا من میخوام که هر روز ارتقا پیدا بکنه زندگی من نمیخوام که گذشته پس برم. پس یک آماده ایم کارهای نمیکنم که ارزشش ندارم و فعلا درست از من کار نکنم بیکار باشم، ارزش تلفن و ایجای و کامera را ندارم، به خدا قسم از من ندارم ارزشش. من آدم بیکاری تنبل دری خودم به غیرت میگم. اگه بی غیرت آدم هستم کنج خانه شیشته هیچ کارم نمیکنم، یا زنم برا شاید برا کار بکنه برام پول بره، یا برم بدار نمیفهم قرضدارا، یا نمیفهم یک لوده بازی برای خود انجام بدم، وقت زندگی رو تیر کرده بودم، تلفن هم میگیرم هر دقیقه تیک تاک سای کرده بودم. اینی آدم بی غیرت هستم که هیچ کار انجام دادم نمیتونم و با من عیف است که من تلفن برم بخرم، همچون موتور برم بخرم. نه پس از این خاطر اول این کارا رو انجام نمیتونم. دوم زمانی که داشتم انجام میتونم. کار دومی چی بود که کتاب میخونم، درس خوانده رستم. من دانشگاه نمیرم، دانشگاه درس نخوندم. من زیاد مثلا شما اگه فکر بکنم من 2 سال در افغانستان بودم، 2 سال هم در روسیه رفتم، 3 سال در روسیه خواندم، سیاست خواندم، اونجا ژورنالیسم خواندم. بعدش آوردم برام هیچ چیزی از من جور نشد، از داخل پانتون کل کارم ما ترید شد. از تریدینگ زیادتر عاید کردم تا اینکه من از دانشگاه خود عاید بکنم. یک چیز اسکم بود که من رواج کردم. بعض اوقات پشیمان هستم که والا کاش که میخونم به خاطر اسناد، ولی بعض اوقات بهم خب اسناد ما چی میکنم، مثل که ما در افغانستان قرآن کریم میگیریم پشت 7 پشت داخل یک تاقچه میمونه. خب بدر بخوان چرا 7 پشت کدیشه کس نمیفهمه. نه پرسان هم میکنن 2 کلمه دیگه جاتر گپ بزنن مرا کافر خطاب میکنن، ای کافر شدی تو، در گپ هم زد کس نمیتونه. نمبر سوم کاتوی بود نمبر اول میودی که سپورت است، بدن خوب داشته باشیم. اول که میدین قبقبه ما این قدر بلند بود،
چاق شده بودم. شروع کردم از سپورت کردن، هم در روسیه هم در آلمان هم قسم برام آمد. یک زمان آمدم دپرشن ناقی من گرفته بود و پس رفته بودم چاق شده بودم اینا. حالا فعلا پس دوباره خیلی لاغر کردم، هم جیم میرم هر روز. اندامت که خوب نباشه دور پرم نمیارزی هیچ جای. چی میکنی که مثلا میلیونر باشی شکمت بدن، یعنی قد کاشتا شیشتگی موتور میشی نیشترینگ سر شکمت میام استاد میشه. چی کار انجام میدی؟ یعنی چی؟ من نمیفهم کالای لوی ویتون، نمیفهم کالای امیری و این فلان و بسمدان میپوشی، گوچی میپوشی و نمیفهم از او پوش شکم کتا بذار کل جای خالتاش شیشتی بزنن گپ زدی که من نمیفهم میلیونر هستم. چی کنم میلیونر شدن تو؟ یعنی به هیچ کس مهم نیست که تو میلیونر هستی یا میلیونر نیستی، ولی اندامت باید خوب نگاه کنی، به خاطر مغزت فعال میباشه، مغزت بهتر عمل میکنه. نه اینکه مثل نمیفهم کسایی که هم چاق هستن هم کار نمیکنن هم بی انگیزه هستن، بعدش میگن که مثلا من بسیار بی انگیزه هستم، من نمیتونم که کار بکنم. اینا بعد نه بدن تو تستوسترون داره، نه دیگه داره، فعالیت‌های اضافی هم داری بسیار زیاد، از خاطر تستوسترون نداری. تو تستوسترون که نداشته باش چربی بدن زیاد میشه، عضله کم میشه در بدن. وقتی تو سپورت میکنی تستوسترون بالا میره، درست عضلات بیشتر میشه نسبت به چربی بدنت که هست. پس قسمی رشد میکنه، هم بدن رشد میکنه هم مغز رشد میکنه. مغز مکمل پوکیده داخل چربی گرفته. چه رقم تو میخوای که رشد بکنی؟ چه قسم تو میخوای که اعتماد به نفس داشته باشی؟ اعتماد به نفس داری میری XXL میخری. تو اعتماد به نفس هست یا میری M چرا نمیتونی بخری؟ به خاطر که در جانت نمیشه. داخل یک میمونی میری میشینی شکمت قات میخوره. این شرم‌آور نیست برای تو؟ نه تنها برای تو، باید شرم‌آور برای هر کس دیگه که کار میکنه شرم‌آور باشه. حتی اگر روزانه یک قدم هم به خاطر اضافه وزنی اگر داری میخوای کمش بکنی، یک قدم هم بگذاری، تو برنده هستی. در یک سال 365 قدم میشه. کم بخو غذا را، مثلا سطل آشغال یا کثافت دانی ایدم انداخته رسیدن تو بخو که سیر کنی. من نفهم که دنیا خراب شده. نمی بخو چی از قابلی است با داخل از کچولو مونگی سنن قدر نان خوش کم میره، کچولو برنج کربوهیدرات دم بزنشه. گوشت که ما تو خریدن نمیتونیم، پیسه نداریم میشه. نه اگه بریم در تئوری غذا خوردن ببینیم، ما چندین سالای پیش، چندین سالانه، چندین قرنا، صدها سال، هزارها سال، 5000 سال، 10000 سال، مثلا نفهم زمان یخبندان یا بریم اون وقت مردم ژنتیک ما زمان آمده. نه ژنتیک ما و شما داریم. ژنتیک از پدرها و باباکلانا و از پشت ما بر ما مونده. ژنتیک وقت چی بود که اینا مثل یه وقت تکنولوژی نداشتن. نه میرفتن با نیزه بزن، میرفتن با شمشیر پیش بکنن، حیوان را شکار بکنن، بعد از چند وقت بعد یک چیز را شکار میکردن، میآمدن میخوردن. اون زمان بود که باید هر زمانی که غذا پیدا میکردن بیشتر غذا میخوردن که انرژی زیادتر پیش خود جذب میکردن. اون وقت نمک کم بود، اون وقت روغن کم بود، وقت گوشت کم بود. هفته ها گوشت نبودن، یک بار شکار میکردن. اون باری که شکار میکردن آنقدر میخوان تا اینکه میترقیدن بخی تمام فامیل، به خاطر که یخچال نبود که گوشت باز دوباره نگاه بکنن. پس مجبور بودن که بخورن. هم چربی زیاد میخوردن، هم نمک زیاد میخوردن چون کم بود، و هم میخوردن نمیفهم گوشت و فلان و بسمدان، میوه و چیزا کم بود. و ما و شما مثلا شیرینی، مثلا بوره کم بود، چیزای شیرین زیادتر خوش داشتن، پیدا میکنن شیرینی زیاد میخوردن. حالا مثلا در این زمان کامدیم همون ژنتیک در سر ما مونده. فعلا چی شده ای که ما تو میخوایم شکر بخوریم، چیزای تند و تیز نمیفهمم که اسپایسی و فلان، مثلا برگر باید باشه باید بخوریم، چیزای چرب باید باشه بخوریم. قابلی پلاو که حدس دروغن نچه که قابلی پلاو میگن نیست. یعنی از همون زمان برای ما مونده هرس یا میراث برای ما مونده تا به حال که ما تو باید زیاد بخوریم به خاطر که بقای بیشتر داشته باشیم. آقا امروز قرن کدام قرن رسیدیم ما؟ امروز غذا تا دلت بخواه وجود داره داخل دنیا. مثل کثافت خدا فکر میکنی، هر چی که خوشت آمد می گرم انداخته میری، خورده میری و بعدش هم میخوای که موفق به زندگی چه نه. سخت است، خیلی هم سخت است که قسم کارو بکنی. دوم، در افغانستان ما چرا قد نان خشک زیاد میخوریم؟ کسی میتونه جواب بده؟ نه. تئوری نان خشک از کجا داخل افغانستان؟ چرا مثلا مردم اینقدر زیاد علاقه به نان خشک داره؟ وقتی از افغانستان برای دیگه کشورها ببینی که نان خشک کم استفاده میکنن، نگان کشورها اصلا بیخی کم استفاده، هفته یک بار دو بار اگه بخورن. چرا افغانستان با هر غذایش 3 وقت نان خشک میخوره، 3 وقت باید چربی بخوره؟ نان خشک چرا هست؟ یک، افغانستان کشور فقیری هستن. نام خدا پدر و مادر عروسی کرده بده 10 دانه آشتو گذاشتن، نمیتونن 10 نفر سیر بکنن. به 10 نفر گوشت اگه 200 گرم بده روز 2 کیلو گوشت مصرف میکنن در هر وعده غذایی. 2 کیلو اگه در صبح چاش، 2 کیلو شب 4 کیلو میشه، 4 5 کیلو 5 3 کیلو 500 باشه 2500 روپیه میشه. این نفر خودش هم مرد کار است یا نلدوان است، بده روز 700 هم کار کردن نمیتونه. پس چی میکنه؟ گوشت خریده نمیتونه، میای بدر چی میکنه؟ برنج پخته میکنه یا مثلا 2 تا گوشت میندازه، یک شوربه کلان پخته میکنه او خوب زیاد رومیش زیاد پرتو، بعدش باز نان خشک ترک و بخو. اشتکا هم این قسم عادت کرده میره. یا یک برنج پخته میکنن صافی بیا با نان خشک بخور. چرا؟ به خاطر که برنج قیمت است و نان خشک ارزانتر است. بگی پشتی بزن که سیر شوی. بچه این پیسه نیست. پدر و مادرها
به شکل مستقیم و غیر مستقیم تو را وادار میکنه که نان خشک بخوری. صبحکی به خاطر که مثل در اروپا بیا خو مسکه میخورن، پنیر میخورن، نمیفهم جوس نارنج میخورن، تخم جوش دادگی ده با سالاد و اینا چیزا میخورن، ماهی ماندگی چند رقم چیز ماندگی است که ذره کم کم که میخورن سیر میشه. افغانستان چی تخم بریان میگن که روغن میاره پیشویت میمونه، نان خشک بگی بزن چی به خاطر که دیگه چیز نیست باشه. نان روغن زیاد بخور که زودتر سیرش دلت بگیره. بعدش هم نان خشک هم که زیاد بخور یا شوربا بخور به خاطر که ما از نانداری اومدیم شوربا کنیم. شوربا سوپ است، باید قاشقی بخوریم. من داخل نان خشک پر میکنیم که سیر شویم، چون ما که گوشت نمیتونیم سیر شویم چون قیمت است و نمیتونیم که بخریمش برای کل فامیل. این تئوری است، این گپ است که مثلا پشت قضیه نان خوردن در افغانستان است و می قسم است که بسیار شکم پوندگی چاق فربه اینا قسم عادت کردیم میشه. اشتباه را انجام میدیم و بعدش هم میگیم موفق نمیشیم. خب چه قسم موفق شوی؟ بدن مثل یک کسافتدانی امروز از او برخورد میکنی، یعنی که هر چی که دلت شد میخوری، نمیگی بدن ویتامین داره، نمیفهم چقدر پروتئین داره، چقدر کارب داره. آیا مثلا بدن من این منطقش شاید مثلا ویتامینش کم شده باشه، پیش دکتر با در 6 ماه بعد بری دندانات چک بکنی. نفر میبینم سیگرت دندانش منگ زده، بعدش گپ میزنه من زندگی خراب، من باید موفق شم. اول دندانات پاکو، اول دندانات پاکو، باز بیا درباره موفقیت گپ بزن. صحیح نان بخور. نفر میشنه وقتی که میشنه از بوی تلفنش آدم نمیتونه 5 دقیقه که صحبت بکنه، گنگست میکنه یک دفعه. این تو سرچرخک میشه، میبینی چی حالا صحبت از خدا. بعدش میشن درباره موفقیت تو صحبت بکنه که من نمیشم زندگی خراب از اینا. بعد از نکات خرد شروع بکن، از جای خودت شروع بکن. وقتی خیسی پاک صفا بکنیش بخیر برو پشت کارهای دیگه که من هر کارا منظم انجام بده که تو موفق شوی. کلگی میخواد که پولدار شوی، کلگی میخواد بوگاتی بخواد میخره، کلگی میخواد که نمیفهم رنج روور و جی واگن یا بخره، ولی وقتی در عمل میان خر لنگ هم خریدن نمیتونن. خر لنگ هم برای ضیافگی است، به خاطر که علف میخوره، علف هم یا ندارن. بعدش درباره موفقیت گپ میزنن. اول سپورت بکو، بدن تو جور بکو، بیا عادتای خرابی که داری از بین ببر. تلفن ناق نخر، موتور ناق نخر، این ناق نخر، اون ناق نخر، میره از بین ببر. سوم کتاب بخون وقتی بیکار موندی. از این اندیوال بازی، لنده بازی نمیفهم که از گپ بزنن، که از گپ بزنن، که از بخیر که ها او ای هو تو چی وقت پیش میبری نمیفهم. بر من خسته کننده است. برای تو شاید جذاب باشه که بشین یک سیگرت بزنی، یک سیگرتی بزنی، هر روز قیلون بزن، هر روز به سیگرتی بزن، باز پودر خلاص شوه، با شراب بزن کم کم، باز برو مثلا سنک بازی بکو، با لنده بازی بکو، کرزو کرزی آساس نمی قسم او زندگی بعد پیش میره. 5 سال 10 سال وقت سر میخوری که بعد دیر شده. این فقط 3 نقطه بود که من با شما خیلی زیاد تشریح کردم. خدا کنه که مرا ببخشید. این 3 نقطه بود که من زیاد پرحرفی کردم، وقتتون زیادم گرفتم، ولی نکات دیگه مثلا در ویدیوهای بعدی براتون میسازم. اگر خواستین در مورد از میتونم دیگه هم ویدیو بسازم، در کامنت ها نوشته بکنین، ویدیو رو حتما لایک بکنین، با دوستاتون شریک بسازین که کانال ما زیادتر رشد بکنه. و تشکر از اینکه هستین. اگر دلتون رنجانده باشون داخل از این ویدیو کدام حرف زده باشم تا بالا ما معذرت میخوایم از پیش شما و هدف من است که بسیار متوجه شون که چی کار انجام میتونن و چی کار باید انجام ندن. فقط همین خواسته است. میخوام که مردم رشد بکنن، من قصه دیگه چیز نیست. شب روز خوب و خوش داشته باشن. الله نگهدار همه شما عزیزا.